برای اینکه شما بتونید زابیکس رو نصب و راه اندازی بکنید، راهکارهای مختلفی داریم که توی این ویدیو می‌خوایم بریم داخل وبسایت زابیکس و ببینیم از چه روش‌هایی میتونیم زابیکس رو نصب کنیم و استفاده کنیم و اینکه بهترین راهکار برای سازمان ما چی هست. خب من الان داخل وبسایت زابیکس هستم و قسمت دانلود ایجنتس رو در واقع باز کردم. توی این قسمت روش‌های مختلف نصب کردن زابیکس رو میتونید ببینید. یکی از روش‌هایی که خیلی مرسوم هست و معمولاً توصیه میشه و ما هم داخل دورمون آموزشش میدیم، نصب زابیکس از طریق پکیج های نرم افزاری خود زابیکس هست که طبیعتاً خیلی ساده، تقریبا مکانیزم شبیه نصب کردن یک نرم افزار ساده در لینوکس هست و شما میتونید به راحتی انتخاب بکنید و دستورات نصب زابیکس خودکار زیرش میاد. یکی از چیزهایی که توی وبسایت زابیکس خیلی خوبه راهنمای نصب دستورات هستش و راهنمای نصب زابیکس هستش که گام به گام خودش آموزش داده و نیاز به یک در واقع منبع جانبی نه. الان تو قسمت 1 من اگر بخوام زابیکس رو از طریق پکیج نصب بکنم، خودش اومده به صورت تفکیک شده نسخه زابیکسی که می‌خوایم نصب بکنیم، دیستریبیوشن لینوکسی که می‌خوایم نصب کنیم. طبیعتاً زابیکس روی ویندوز قرار نیست نصب بشه که اینجا در واقع بیاریم. تو نسخه در واقع اون توضیحی که می‌خوایم استفاده بکنیم، چه اجزایی از زابیکس رو طبق کامپوننتایی که مطرح کردیم می‌خوایم نصب بکنیم، چه نوع دیتابیسی و چه نوع وب سروری، اینا رو می‌تونیم اینجا انتخاب بکنیم. مرحله دوم دستورات مربوط به نصب اون توضیح و اون نسخه رو خودکار برای ما اینجا تهیه میکنه و نمایش میده و گام به گام شما میتونید با همین مراحل در واقع زابیکس رو نصب بکنید. خب شما تا اینجای کار میدونید که باید از آخرین نسخه LTS استفاده کنید. الان نسخه 7.0 پری ریلیزش اومده، نسخه 8 هم در برنامه زابیکس هست، اما ما توی دورمون نسخه 6.0 LTS رو استفاده میکنیم که راجبش قبلا صحبت کردیم. خب حالا وقتی نسخه زابیکس رو انتخاب کردید، شما توضیح مد نظرتون برای نصب رو در واقع انتخاب میکنید. یه نکته رو من اینجا بگم بچه‌ها، من به نمایندگی از خانواده دبیان، اوبونتو و به نمایندگی از خانواده رد هت و فدورا سیستم عامل راکی رو انتخاب کردم و این دوتا نصب رو به شما میگم. هرچند شاید به سرم زد چند تا نصب کوچولو رو هم گفتم، چون واقعا پیچیده نیست، نصبش خیلی ساده است. شما هر چیزی رو که اینجا انتخاب کنید، نسخه مورد نظرتون انتخاب کنید، دستوراتش جنریت میشه. الان ببینید من میخوام زابیکس 6.0 LTS نسخه برای در واقع سیستم عامل خانواده اوبونتو، مثلا چی میگن توضیح نسخه 22.04 جمعی نصب بکنم، 3 تا کامپوننتش رو میخوام نصب کنم و با دیتابیس های پیش‌فرض. خودکار میاد چه اتفاقی میفته؟ دستوراتش رو اینجا جنریت میکنه، برای ما ایجاد میکنه و میاد. مثلا الان ببینید اینجا نوشته فرانت اند رو نصب کنم، مای اس کیو ال دیتابیس دیگه. من اگه بیام اینجا مثلا دیتابیس پوستگرس رو انتخاب کنم، خب پوستگرسکیول انتخاب کنم، اینجا قطعا میشه پوستگرسکیول و دستورات نصب رو متناسب با نیاز ما تغییر میده. یا اینجا اپت اینستال هستش، اگر خانواده راکیا و خانواده دبیان رو خانواده رد هت رو انتخاب کنم، تبدیل به DNF و RPM میشه. حالا بگذارید یکی از روش‌های نصب پس نصب از طریق پکیج هست که حالا جلوتر نصبش رو انجام میدیم. روش دیگه نصب در محیط‌های کلاود هستش که شما اگر خارج از ایران باشید و از محیط‌های مثل آمازون وب سرویسز، اژور و پلتفرم‌های کلاود دیگه استفاده کنید، کافیه پروسی تو اینستال رو بزنید، خودکار اون در واقع کانتینرش اینجوری بگیم بهتره دیگه، میاد و اونجا نصب میشه و قابل استفاده است. من تا حالا استفاده نکردم ازش، چون معمولا زابیکسایی که استفاده کردیم به صورت لوکال داخل سازمان اون بوده. یک روش دیگه این نصب زابیکس از طریق کانتینرها و از طریق داکر هستش که خیلی سبکه، خیلی پلتفرم‌ها رو در واقع سبک در اختیارتون میذاره، کامپوننت‌ها رو به صورت مجزا در اختیارتون گذاشته و شما میتونید در واقع داخل داکرتون اونها رو در واقع فراخوانی کنید. همشون هم در واقع از طریق گیتاب به راحتی پوش میشه یا پول میشه. الان حضور ذهن ندارم. اوکی، پس اینم روش نصب از طریق داکر. ولی یه روش دیگه این نصبی که خیلی معمول هست، نصب از طریق اپلاینس هست. اپلاینس یعنی چی آقا؟ دیگه شما کارتون که وارد هستید دیگه. اپلاینس یعنی یه زابیکسی که 0 تا 100 نصب شده، آماده سازی شده و آماده استفاده هست. شما کافیه اون رو چیکار بکنید؟ شما کافیه اون رو در محیط مجازیتون در واقع دیپلوی بکنید. مثلا اگر محیط مجازیتون VMware هستش، کافیه اینجا فایل VMX رو به همراه در واقع دانلود بکنید یا فایل OVF رو بردارید و next یک اپلاینس، فکر کنید یک دستگاه کامل زابیکس خریدید، سیستم عامل آماده که روش زابیکس هست و استفاده بکنید.
من دیدم بعضی از دوستانم موقع حتی آموزش میان از در واقع OVF ها و اپلاینس ها استفاده میکنن. اشکالی نداره، ولی حتما نصبش رو آموزش بدید که به چه شکل است. خیلی شسته رفته هست استفاده از اپلاینس ها و محبوب هست این روزا. چرا؟ چون شما درگیر فرآیندهای زیرساختی نصب و راه اندازی و در واقع ساخت دیتابیس و مقادیر پیش‌فرض بانک اطلاعاتی زابیکس نمیشید. فقط با محیط گرافیکی کار میکنید و با یک آدرس آی پی دادن در واقع محیط زابیکس شما بالا میاد. اما محدودیت هایی هم داره. دوستان زابیکس ذاتاً سرویسی هست که چون متریک های زیادی رو میتونه بخونه، آیتم های زیادی رو میخونه، وقتی گسترش پیدا بکنه و تعداد دیوایس هایی که بهش اضافه میکنن زیاد میشه، پرفورمنس و کارش کاهش پیدا میکنه. به همین دلیل توصیه میشه که کمتر رو ماشین‌های مجازی استفاده بشه و در واقع ریسورس و منابع رو به صورت بهینه در اختیارش قرار بدیم اگر تعداد هاست هایی که میخواید مانیتور کنید و آیتم هایی که مانیتور میخواید بکنید و متریک هاتون بسیار بالا هستش. اینم یک روش هست. حالا برای هایپر وی نسخه های مختلف داره، برای کمو KVM لینوکس داره و فایل ایزوش هم هست که اصلا بتونید اینستالرش رو ببرید جلو. اوکی، من خودم به شخصه اگر بخوام نصب رو بگم به شما که تو این دوره خواهم گفت، از طریق OVF رو میگم که راحت باشه. پس یه روش دیگه این نصب از طریق اپلاینس ها هستش که آماده شسته رفته. اما یه روش دیگه این نصب داریم، نصب از سورس هستش. همونطور که میدونید دیگه زابیکس نرم اوپن سورس هست. شما میتونید از گیت هاب در واقع سورسش رو دانلود بکنید. توی این سورس همه در واقع کامپوننت های زابیکس سرور، پروکسی، ایجنت، UI هست. اما معضلاتی داره نصب از سورس و کمتر توصیه میکنم کسی ازش استفاده کنه. من به شخص توی این دوره شاید به شما یاد بدم چجوری از سورس نصب بکنید، اما ذاتاً کار طاقت فرسایی هست. یکی این که ما وقتی که پکیج رو میایم نصب میکنیم، خود پکیج منیجر میاد دیپندنسی ها یا وابستگی های نرم افزاری رو تشخیص میده. اما توی وقتی که از طریق سورس نصب میکنید، دونه دونه خودتون باید تشخیص بدید که دیپندنسی ها چیا هستن، بیاید نصب بکنید و هر بار یه چیز جدیدی که میخواد به زابیکس اضافه بکنید باید دوباره در واقع ریکامپایلش بکنید تا کار بکنه. من خودم به شخصه اینستال فرام سورس رو توصیه نمیکنم، ولی بعضی از دوستان اومدن گفتن حتی رابط گرافیکیش هم بالا نیاوردن، در حد توضیح دادن که از سورس اینجوری نصب میشه. ما اگر بخوایم بگیم قطعا محیط گرافیکیش هم بالا میاریم. و گزینه آخر زابیکس ایجنت هاش هست. خود زابیکس نیستش که حالا روی چه سیستم‌های ایجنت میتونه نصب بشه و اینها که فعلا موضوع بحث ما نیست، بعدا راجعش صحبت. پس 1 و 2 و 3 و 4 و 5 روش نصب زابیکس داریم. توصیه ما استفاده از پکیج ها هستش و لول 2 استفاده از اپلاینس و کانتینر ها و زابیکس فرام سورس رو کمتر توصیه میکنیم. معمولا برای محیط‌های دیولپمنت و تستی توصیه میکنیم که استفاده کنیم. پس این روش های نصب زابیکس شد که تو ویدیوی بعدی میایم آماده سازی دیتابیسی که قرار هست زابیکس باهاش نصب بشه رو به شما میگیم که چه جوری هست و تو ادامه ویدیو میریم سراغ نصب کردن زابیکس در اوبونتو، در راکی و هر سیستمی که دم دستمون باشه و به دردمون بخوره نصبش رو میگیم. بریم ببینیم که تو ویدیو بعد قرار هست چه چیزایی بگیم.